دقت کردی که بعضی اوقات چقدر دیر به درخواستاتون میرسید؟ ولی بعضی اوقات یعنی فقط داری فکر میکنی میبینی برات اجرا شده. پیش خودت میگی بابا من فقط داشتم بهش فکر میکردم، فکر نمیکردم به این زودی بهش برسم. چطوریه که بعضی موقع خط راحت به درخواستان میرسن، بعضی موقع خط طول میکشه؟ داستانش چیه؟ اگر دوست داری بدونی که چطور خیلی سریع و راحت به تمام درخواست‌هایی که داری برسی، دنباله این ویدیو رو ببین. حتما بهت کمک میکنه. سلام دوستان عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستید و صدا و تصویر منو میبینید خوب و خوش و سلامت باشید و پر از انرژی مثبت. من سینا خردپژوه، مدرس و مشاور هستم. خیلی خوش آمدید به کانال سینا یونیورسیتی. من در این کانال در مورد موضوعاتی صحبت میکنم که معمولا در دانشگاه زیاد در موردش صحبت نمیشه یا خیلی کمتر بهش توجه شده. پس اگر به این موضوعات علاقه‌مندی میتونی که عضو کانال من بشی، سابسکرایب کنی و از این ویدیوها استفاده کنی. یه پیشنهادم برات دارم و اونم این هستش که بهت توصیه میکنم که تمام ویدیوها رو به صورت کامل تا انتها ببین و اگر که سوالی هم برات پیش اومد در قسمت کامنت ها میتونی که بنویسی. خیلی خوشحال میشم و با عشق تا جایی که بتونم به کامنتاتون جواب بدم. خب بریم سراغ موضوع امروزمون که در مورد قوانین درخواست کردن هست. بهتون قول میدم اگر ویدیوی امروز رو با دقت نگاه کنید و به چیزهایی که میگم با دقت گوش کنید و عمل کنید، چیزی نیست که شما توی زندگیتون بخواهید و بهش نرسید. به هر چیز که بخواهید میرسید. یه سری قوانین دارین درخواست کردن، اگر که به درستی اجراش کنید به راحتی میتونید که به تمام درخواست‌ها و خواسته هاتون برسید. قبل از هر چیز بهتون بگم ما چیزهایی رو درخواست میکنیم که نداریم، نه چیزهایی که داریم. مثلا فرض کنید که یک رابطه عاطفی خوب رو داری درخواست میکنی. این یعنی اینکه یا یک رابطه عاطفی در حال حاضر نداری یا اینکه خیلی خوب نیست، پس داری درخواستش میکنی. مثلا داری که یک خونه ای رو درخواست میکنی، یا اینکه در حال حاضر خونه نداری یا اینکه خونه داری ولی یه خونه بزرگتر رو میخوای. در مورد ماشین همینطوره، یا ماشین نداری یا اینکه یک ماشین بهتر رو میخوای. پس بنابراین ما چیزهایی رو میایم درخواست میکنیم که در حال حاضر نداریم یا بهترش رو میخوایم. پس بنابراین خوبه که درخواست کنیم. درخواست کردن امر بسیار طبیعی و خوبی است. نکته دومی که باید توجه داشته باشید اینه که تا شما درخواستی نکنید پاسخی نمیگیرید. خیلی از افراد توی جلسات مشاوره به من میگن که خب چرا حواسش به من نیست؟ میگم بهش گفتی؟ ازش خواستی؟ میگه خب همه چیزو که من نباید بگم، خودش باید بفهمه. میگم چطوری باید بفهمه؟ چرا توقع داری که فلانی علم غیب داشته باشه؟ خب بهش بگو، درخواست تو بگو تا پاسخی دریافت کنی. تا درخواستی نباشه اجابتی صورت نمیگیره. بخوانید مرا تا اجابت کنم شما را. اینو دیگه خدا هم گفته. پس بنابراین حتما درخواستتون رو باید بگید، باید عنوان کنید، باید بیان کنید یا به هر حالتی در شرایط متفاوت فرق می‌کنه. بذارید قبل از هر چیز ببینیم که اصلا مراحل درخواست کردن به چه شکلی هست. درخواست کردن 3 مرحله داره. مرحله اول خود درخواست کردنه که میتونه به صورت آگاهانه یا ناآگاهانه باشه. مرحله دوم پاسخ و مرحله سوم دریافت. خیلی اوقات ما آگاهانه چیزی رو میخوایم، فلان کار رو برای من انجام بده، فلان مسئله رو درست کن، فلان مشکل رو حل کن یا هر چیز دیگه. آگاهانه ما درخواست میکنیم، بهمونم داده میشه. ولی بعضی اوقات هستش که این درخواست ها به صورت ناخودآگاهانه است که بیشتر موارد هم درخواست های ناخودآگاهانه رو ما داریم. چطور؟ مثال براتون میذارم که مطلب بهتره براتون جا بیفته. فرض کنید که توی خیابون دارید راه میرید، هوا خیلی گرمه و شما پیاده هستید. پیش خودتون میگید که کاش میشد که یک ماشین کولردار داشتم. هم راحت تر میرسیدم، هم اینقدر گرما نمیخوردم. الان سیستم عصبی شما شروع میکنه با کار کردن. میایید فکر میکنید حالا برای اینکه ماشین داشته باشید باید چیکار کنید؟ چقدر پول میخواید؟ چقدر باید پس انداز کنید؟ چقدر باید سرمایه گذاری کنید؟ چقدر فرض کنید باید از دیگران بگیرید؟ ایدی پاداشا رو چجوری جور کنید یا هر چیز دیگه؟ ذهنتون داره کار میکنه، سیستم عصبی فعال شده. بعد از این مدتی شرایطی برای شما ایجاد میشه که شما خود به خود اون ماشین رو دارید.
در حالی که دارین رانندگی میکنید کولر ماشینتون رو روشن کردید، بعداً میگید که ای خدا یه زمان ما دوست داشتیم یه ماشین کولردار داشته باشیم، الان بهترین ماشین رو داریم، بهترین کولر رو داریم. بعداً میفهمید که قبلا یه درخواست ناآگاهانه داشتید. یا مثلا دارید توی خیابون قدم میزنید، یه پسر و دختر رو میبینید که دست در دست هم گل میگن، گل میشنون، دل میدن، قلبه میگیرن. میگی که خدایا میشه یه کاری هم برای ما بکنی؟ کاش میشد ما هم یه رابطه عاطفی خوب داشتیم. از اون موقع بعد ذهنتون شروع میکنه با کار کردن. یه سری آدما سر راهتون قرار میگیرن، یه سری افراد یه سری پیشنهاداتی به شما میدن تا کم کم وارد یه رابطه عاطفی میشید و بعداً هم حتی ممکنه که ازدواج کنید. اینها درخواست‌های ناآگاهانه است. حتی در رابطه کسب و کار هم همینطوره. یه نفر رو می‌بینید که کسب و کار خیلی خوبی داره، بعد میگید که کاش میشد ما هم یه بیزینس خیلی عالی داشتیم، کاش میشد یه درآمد خیلی خوب داشتیم، کاش میشد که به استقلال مالی برسیم. باز هم مغزتون داره کار میکنه، سیستم عصبی راه میفته، شرایطی برای شما پیش میاد که میتونید خیلی راحت‌تر و بهتر درآمد داشته باشید، یا پول پس انداز کنید، یا سرمایه گذاری کنید، یا هر حالت دیگه، و بعد از این مدتی خیلی راحت اون کسب و کار خوبی که میخواهید رسیده باشید. در بیشتر موارد این درخواست‌ها به صورت ناآگاهانه است. مرحله بعدی مرحله پاسخ هست. شما هر درخواستی رو که داشته باشید پاسخش مثبت. جالب شد نه؟ هر درخواستی رو که داشته باشید پاسخش مثبت باشه. میخواد درخواستتون خوب باشه، میخواد درخواستتون بد. چی شد؟ اگر ما درخواست بدم داشته باشیم بازم بهش میرسیم. بله همینطوره. حواستون باشه درخواستای بد نداشته باشید، درخواستای خوب داشته باشید. چطور؟ من همیشه تو کلاسام این مثال رو میزنم. فرض کنید که یک نفر یک آدم مثلا تبهکاری باشه، آدم دزدی باشه، کارهای اشتباه بخواد انجام بده. میبینید که اصلا یه چیزایی به مغز این میخوره، به مغز جنم نمیخوره. بعد میگید که چرا اینطوریه؟ آیا به صلاحشه که این کار اشتباه رو انجام بده؟ آیا خدا خواسته؟ نه، هیچ از اینا نیست. این درخواست کرده، بهش هم رسیده. پس هر درخواستی که داشته باشید بهش میرسید. توجه داشته باشید که درخواستای خوب داشته باشید. در مورد اهدافتون فکر کنید. در مورد خواسته هایی که میتونه زندگیتون رو عوض کنه فکر کنید. پس در هر صورتی پاسخ شما مثبته. خب حالا این سوال پیش میاد که ما اگر یه درخواست کنیم جوابم بله هست، خب پس چرا ما بعضی موقع بهش نمیرسیم؟ مشکل چی است؟ مشکل در مرحله سومه، مرحله دریافته. شما نمیتونید دریافتش کنید. چرا نمیتونید دریافتش کنید؟ چون احساس خوبی نسبت به رسیدن به این خواسته ندارید. چطور؟ بذارید یه مثالی براتون بزنم که مطلب خیلی بهتر براتون جا بیفته. فرض کنید که شما یه خرید اینترنتی میخواید انجام بدید. رفتید توی یک سایتی، یک کالا یا محصول رو انتخاب کردید، پول هم پرداخت کردید، پستچی گفته که باشه ما برای شما میاریم. در موعد مقرر پستچی میاد در خونه شما، زنگ در خونه‌تون رو میزنه، ولی شما نیستید که جواب بدید که اون بسته‌تون رو تحویل بگیرید. آیا شما بد سفارش دادید؟ نه، سفارشتون ثبت شده. آیا اداره پست مشکل داره؟ نه، پست براتون آورده. درخواست دادید، پاسخ هم گفته شده باشه ما برای شما میاریم، ولی دریافت نمی‌کنید. چرا؟ چون توی خونه نیستی. خیلی اوقات درخواستای ما همین اتفاق براشون میفته. طرف میخواد وارد یک رابطه عاطفی بسیار عالی باشه. توی ذهنش این هستش که من یه رابطه عاطفی خیلی خوب رو میخوام. درخواست شده. پاسخ هم گرفته. یه سری شرایط براش پیش اومده، یه سری چیزها رو دیده، یه سری افراد بهش پیشنهاد شدن، ولی دریافت نمیکنه. چرا؟ چون احساس خوبی نسبت به خواستش نداره. پیش خودش فکر میکنه که خب حالا اگر که من وارد یه رابطه عاطفی بشم، اگر که فرضاً بیام ازدواج کنم، خب دیگه یه سری کارا رو نمیتونم بکنم. من محدود میشم. یه سری مهمونی‌های مجردی رو نمیتونم برم، یه سری برنامه‌ها رو نمیتونم داشته باشم. خب چقدر سخت میشه، من آزادیم گرفته میشه. احساسش بده. الان دریافتش نمیکنه. این نکته بسیار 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 مهمی است بچه‌ها. اگر توجه کنید هر موقعی که به درخواستاتون نمیرسیدید 100% احساس قوی نداشتید. یکم احساستون بد شده. در موردش یه جور دیگه فکر کردید. و هر زمان هم که به خواسته هاتون رسیدید 100% احساستون خوب بوده که من اینو حتما میتونم به دستش بیارم و این محاسن و این شرایط رو هم برام داشته.
پس احساس شما در مورد دریافت و رسیدن به خواسته ها بسیار اهمیت داره. این در همه موارد هست. فرض کنید در اتاق کسب و کار این مثال براتون میزنم. طرف دوست داره که کسب و کار بسیار عالی داشته باشه. کلی هم برنامه چینده، کلی هم سرمایه گذاری کرده، همه کار کرده. درخواستی داشته، پاسخش هم مثبت بوده، شرایط هم براش تقریباً جور شده. ولی تو مرحله دریافت مشکل داره. چرا؟ چون یک باور ذهنی توی ذهنش داره میچرخه که آدم پولدارا دیگه خیلی هم آدمای خوبی نیستن. من بعضی آدمایی رو دیدم که خیلی پولدار بودن ولی به راه خلاف رفتن. نکنه منم یه دفعه اگر پولدار بشم اینطوری بشم؟ نکنه برای منم مشکل ایجاد بشه؟ نه، همین فعلا چیزی رو که داریم بس. دیگه زیادتر از این نمیخوام. احساسش بد میشه. پس بنابراین دریافتش نمیکنه. پس بسیار مهمه که اگر خواسته ای دارید و پاسخی هم گرفتید و نشونه هایی هم برای گرفتن درخواستون دارید، احساس بسیار خوبی نسبت به خواستتون داشته باشید تا خیلی راحت و سریع بتونید به خواسته هاتون برسید. بعضی از افراد میان به من میگن که ما احساسمون خوب بوده، نشونه هایی هم دیدیم، درخواست هم کردیم، ولی میدونید چی جوریه؟ بعضی موقعات سختمونه. میگم چی سختتون هست؟ میگه سختمونه که بعضی درخواستا رو داشته باشیم. من کاملا متوجه میشم چی دارن میگن. برای بعضی از افراد بعضی از درخواستها سخته که داشته باشن. حالا برای افراد متفاوت در شرایط متفاوت حالتهای متفاوت داره. من یه چند نمونه براتون مثال میذارم که بهتر مطلب براتون جا بیفته. مثلا سختشه که از همسرش درخواست کنه که توی کارهای خونه بهش کمک کنه، یا از معلمش درخواست کنه که آرومتر تدریس کنه، یا در مورد یه موضوع خاصی بیشتر توضیح بده، یا مثلا فرض کنید رفته توی یک رستوران غذای براش آوردن سرد بوده، نمیتونه بگه که غذای منو لطفاً عوض کنید. برای خیلی از افراد درخواست کردن سخته. افراد میان توی جلسات مشاوره پیش من میگن که همسر من خیلی آدم خوبی هست ولی من بعضی موقع واقعا کارام تو خونه خیلی زیاد هست، ازش میخوام کمکم کنه ولی روم نمیشه، یعنی نمیتونم بهش بگم. میگم خب چرا بهش نمیگی؟ میگه خب این سخته دیگه، بعد وقتی بیچاره بیرون داشتی کلی کار میکرده، خسته است، میخواد بیاد توی خونه پاهاشو دراز کنه، من براش کاری انجام بدم، غذا براش درست بکنم، ولی خب بچه‌ها هستن، تکالیف بچه‌ها هست، همین کارا ریخته روی سرم، به بعضی از کارا نمیرسم. اگر یه کوچولو فقط به من توی خونه کمک میکرد با هم میتونستیم این سری کارا رو انجام بدیم. بعد من بهش میگم که هیچ موقع تا به حال بهش گفتی، ازش خواهش کردی که یکم بهت کمک کنه؟ میگه نه، خب داره میبینی که من چقدر مشکلمه، خب چرا کمک نمیکنه؟ میگم عزیز من، تا درخواستی نباشه پاسخی صورت نمیگیره، باید بهش بگی بهت کمک کنه، ازش بخواه. تا زمانی نخواستی چرا توقع داری؟ چرا توقع داری اون علم غیب داشته باشی؟ چرا توقع داری که ذهن تو رو بخونه؟ این اتفاق نمیفته، باید بهش بگی. پس حتما باید درخواست کنید، بهش بگو، اون موقع درست میشه. یا سر کلاس، بارها این اتفاق برای خود من افتاده، بچه‌ها دیگه گفتن، سر کلاس‌های اساتید دیگه هم دیدم. خیلی وقت ما داریم چیزایی رو می‌نویسیم، بعد به دلیلی که حجم مطالب بسیار زیاد هست از اون طرف هم داریم پاک می‌کنیم. بعدن بچه‌ها سر و صداشون در میاد، آقا ما بعضی کارا رو انجام ندادیم، نتونستیم بنویسیم. میگم خب چرا نگفتید که من پاکش نکنم؟ میگم خب رومون نشد، دیدیم شما حالا دارین درس میدید. میگم عزیز من خب بگو پاکش نکن، من یه چند لحظه صبر میکنم، شما بنویسید من بعداً پاک میکنم. چرا نمیگی؟ چرا درخواست نمیکنی؟ من بارها شده توی کلاس‌های متفاوت از اساتید متفاوت دیدم این مسئله اتفاق افتاده برای بچه‌ها. استاد اومده سر کلاس میگه که این موضوع رو دیگه برای آخرین بار میگم که دیگه همتون شیرفهم بشید، بفهمید. مثلا فرض کنید که چند بار به ما گفته، ما بازم نفهمیدیم. حالا با قول خودش برای آخرین بار میاد میگه ما بازم نمیفهمیم، متوجه نمیشیم، رومون نمیشه بگیم که استاد ببخشید ما متوجه نشدیم. میشه از یه روش دیگه ای توضیح بدید، میشه یه جور دیگه بگید، یا در مورد اون موضوع خاص بیشتر توضیح بدید ما متوجه بشیم. رومون نمیشه، میگیم نه، ما اگر بگیم بقیه بچه‌ها فکر میکنن که ما خنگیم. خب بگو. تا زمانی که نگی، تا زمانی درخواستی نکنی، پاسخی صورت نمیگیره. یا بازم این مسئله پیش اومدن به من گفتن، خودم بارها و بارها دیدم در افراد متفاوت، یعنی حسشون رو کاملا میخوندم که همین حالت رو دارن. غذا براشون آوردن توی رستوران،
حالا یا غذا سرده یا اون کیفیتی که این فرد مد نظرش بود حالا این غذا نیست، روش نمیشه بگی که آقا خانم میشه لطفاً بیاید این غذای ما رو عوض کنید، غذای ما سرد شده یا اون کیفیت لازم رو نداره یا اینجوری شو مثلا بیارید. روش نمیشه. میگه نه دیگه چی فکر میکنن در مورد ما، هر جاست باید بخوریمش. به زور داره اون غذا رو میخوره ولی حاضر نیست تقاضا کنه، درخواست کنه برای اینکه این غذا رو عوض کنه. این مشکل خیلی از افراد هست. چرا این اتفاق میفته؟ به خاطر باورهای ذهنی که افراد دارن که از بچگی اومدن گفتن که خیلی زیاد درخواست نکن، خیلی زیاد نخوا، حواست باشه چی به کی میگی، حواست باشه چی میخوای. این باورها در ذهن ما شکل گرفته. در مورد باورها قبلا یه ویدیو براتون آماده کردم، لینکش رو این بالا براتون میگذارم، توی دیسکریپشن هم براتون قرارش میدم. میتونید ببینید که این باورها چه کار میکنن با این ذهن ما و اگر بتونید که این باورها رو درست کنید چه تغییرات بسیار عالی میتونید توی زندگیتون داشته باشید. یه نکته خیلی جالب بهتون بگم و اون هم این هستش که بعضی از آدما حتی از خدا هم روشون نمیشه درخواست کنه. باورتون میشه؟ من مورد داشتم، طرف می‌خواسته بره ماشین بخره، ثبت نام کرده، پولم ریخته به حساب، حالا بعد از یه مدتی که می‌خواسته ماشین رو بره تحویل بگیره، ماشین مثلا چند میلیون گرونتر شده. بعد میگی که آره ما کلی کار کردیم، کلی زحمت کشیدیم، تمام پس‌اندازمون رو گذاشتیم، می‌خواستیم بریم ماشین بخریم، الان زمانی که می‌خوایم تحویل بگیریم چندین میلیون گرونتر شده. میگن این خط دیگه هم باید بریزی به حساب، ما هم نداریم. میگم خب اون پول رو چجوری جور کردی؟ میگم خب اون دیگه جور شد دیگه، بالاخره خدا یه کاری برای ما کرد. میگم خب چرا از خدا نمیخوای بیشتر برات جور کنه؟ میگه نه دیگه، خب این که نمیشه که، خدا گفته من این همه دیگه برات کار کردم، این همه پول جور کردم، دیگه بقیه‌شو دیگه هر کار دلت خودت برو بکن، نمیتونم که من اشکالا بیام فقط برای تو پول جور کنم. ببینید بعضی از افراد چقدر باوراشون محدوده، نمیتونه فکر کنه که میتونه که بیشتر بخواد. تو هر چی بیشتر بخوای بهت داده میشه، اینو باور کن. پس نتیجه میگیری شما هر چیزی رو که میخواید میتونید درخواست کنید، هر چیزی که باشه. میتونه اضافه حقوق باشه، میتونه شنیدن حرفاتون باشه، میتونه نگهداری فرزندتون باشه، استفاده از محل پارکتون باشه، هر چیزی میتونه باشه. اینو باور کن. اگر که درخواست کنی دیگران خوشحال میشن از اینکه به تو کمک کنن. مگر خودت اینطوری نیستی؟ اگر کسی از تو کمکی بخواد و تو بتونی کمکش کنی، آیا درخواستش رو اجابت نمی کنی؟ حتما این کار رو میکنی، خوشحال میشی که بتونی بهش کمک کنی. دیگران هم در مورد تو همینطورن. اگر بتونن برای تو کاری انجام بدن حتما خوشحال میشن این کار رو برای تو انجام بدن، در صورتی که تو بخوای. در صورتی نخوای نمیدونن که تو چی میخوای. انتظار نداشته باشید دیگران بفهمن. درخواست کن، پاسخ مثبت میگیری. احساستو خوب کن، حتما دریافت میکنی. خب بیاین حالا در مورد این مسائل صحبت کنیم که چه چیزهایی باعث میشه که شما درخواست نکنید، چه عواملی باعث میشه که شما درخواست نکنید. یکی از چیزهایی که باعث میشه که شما درخواست نکنید عدم آگاهی از این مسئله است که شما اصلا میتونید درخواست کنید. طرف نمیدونه که میتونه درخواست کنه. دوم این که میترسه درخواست کنه، یا غرور و تکبر داره که درخواست کنه، یا اینکه اعتماد به نفس خیلی خوبی نداره، و یا اینکه باورهای نادرستی در مورد درخواست کردن داره. همه اینها باعث میشه که شما نتونید درخواست کنید. اگر بترسی از اینکه درخواست کنی، اگر بترسی از اینکه درخواست کنی و جواب نه بشنوی، خب قطعا درخواست نمی‌کنی. اگر اعتماد به نفست پایین باشه درخواست نمی‌کنی. اگر توی همین جلسه که الان یاد گرفتی، قبلش نمیدونستی که میتونی درخواست کنی، اگر طرف ندونه که میتونه درخواست کنه، خب درخواست نمیکنه. باید بهش بگی عزیز من تو درخواست کن، دیگران نمیتونن بفهمن که چی توی ذهن تو داره میگرده. درخواست کن و باورهای نادرستی در رابطه با درخواست کردن نداشته باش. تا اینجا شما یاد گرفتید که دیگران خوشحال میشن که به شما کمک کنن. یه باور خیلی خوب من برات ساختم. از این باورها میتونی برای خودت درست کنی که چقدر عالی میشه برای اینکه بتونی درخواست کنی. حالا چه باورهایی باعث میشه که ما بترسیم از اینکه درخواست کنیم؟ ترس از طرد شدن، ترس از احمق جلوه دادن، ترس از بی‌آبرویی، ترس از نشنیدن، ترس از انتقاد دیگران. اینها باعث میشه که شما بترسید از اینکه درخواست کنید.
من حالا برم اینو بگم در موردم چی فکر میکنم؟ هر چی میخوام فکر کنم. اصلا نظر دیگران خیلی برات مهم نباشه. نه اینکه بخواید به دیگران بی احترامی کنی یا نه. اگر فکر میکنی یه کاری درسته، خب انجامش بده. حالا یکی خوشش نمیاد، شما نمیتونی همه رو راضی بکنی. پس از انتقاد دیگران نترس. حرف تو برو بزن، درخواست تو برو انجام بده. فکر نکن که اگر درخواست کنی فکر میکنن که تو احمقی. نه آقا، ما اینو نداریم، میخوایمش. ما این شرایط رو نداریم، لطفاً برای ما ایجادش کنید. مگر میشه که همه آدما همه شرایط رو همیشه داشته باشن؟ خب معلومه که همچین چیزی اتفاق نمیفته. ما به مرور زمان شرایطمون بهتر میشه. پس درخواست تو انجام بده. بسیار خوب. تا اینجا متوجه شدیم که درخواست کنیم تا اینکه بتونیم پاسخ بگیریم و احساس خوبی داشته باشیم برای اینکه بتونیم چیزهایی رو که درخواست کردیم به راحتی به دست بیاریم. آیا روش‌هایی وجود داره برای اینکه ما بتونیم راحت‌تر و مؤثرتر درخواست کنیم؟ بله. حالا می‌خوایم ببینیم چه روش‌هایی وجود داره که ما بتونیم بهتر و مؤثرتر درخواست کنیم. اولا که درخواستتون باید واضح و روشن باشه، نه کلی و مبهم. اگر میتونید چشم تو چشم درخواست کنید. اگر شرایطش رو دارید، سعی کنید که اول کمک کنید بعدش کمک بگیرید. یعنی اول به یه نفر کمک کنید بعداً درخواست کنید. مرحله بعدی این که از کسی که امکان پاسخ دادن به شما رو نداره اصلا درخواست نکنید. بابا این طرف اصلا نمیتونه بهت کمک کنه. با اشتیاق درخواست کنید. ابتدا تحسین کنید، بعداً درخواست کنید. میتونید درخواستتون حتی با نامه و با ایمیل باشه. و اینکه مؤدبانه درخواست کنید. اون چیزی را که میخواهید درخواست کنید، نه چیزایی رو که نمیخواهید. همه این روش‌ها بهتون کمک میکنه که بتونید بهتر و راحت‌تر درخواست کنید. حالا بیاید در مورد این موضوع صحبت کنیم که چه چیزهایی باعث میشه که ما درخواست کنیم. یکی از چیزهایی که باعث میشه که شما درخواست کنید تضاده. همچنین تنوع. نیازهای شما هم باعث میشه که بتونید درخواست‌های بیشتری داشته باشید. در مورد تضاد، همون مثالی که بار اول بهتون زدم. شما دارید توی خیابون راه میرید، هوا گرمه، شما نیاز به یک ماشین کولردار دارید. یه تضادی باعث شده که شما یه خواسته رو داشته باشید. همه تضادها باعث ایجاد خواسته میشه. انسان‌ها زمانی به این فکر رسیدن که باید یه چیزی رو به عنوان کفش داشته باشن که خار رفت به پاشون. به این نتیجه رسیدن که خب ما باید کفش داشته باشیم. تضادها باعث ایجاد خواسته میشن. ما در حال رانندگی هستیم. بعد از این مدتی به این نتیجه رسیدیم که این فرمونا چقدر سفته. به این نتیجه رسیدیم که بریم فرمون هیدرولیک اختراع کنیم. بعدش بهترش رو خواستیم الکترونیک اختراع کردیم. همه اینها تضادهایی باعث شده که ما به این نتایج برسیم. تمام علومی رو که شما دارید می‌بینید به خاطر تضادها ایجاد شده. یه سری واکسن ها کشف شده به دلیل اینکه ما به یه سری بیماری ها برخورد کردیم. اون تضاده باعث ایجاد درخواست شده که ما باید یه واکسنی داشته باشیم که دیگه این بیماری رو نگیریم. این همه مردم نمیرن. نیاز ما بودن. این نیازها باعث ایجاد خواسته ها برای ما شدن. تنوع شده. شما برای چی زمانی که توی فروشگاه میرید انواع و اقسام جنس ها رو که دارید میبینید یه خواسته درتون ایجاد میشه که خب من از این جنس ها میخوام، یا فلان رنگش هم خوبه، یا ای کاش فلان رنگ و داشت به شرایط من خیلی بهتر میخورد. تنوع باعث ایجاد خواسته میشه. همه اینها باعث میشه که شما درخواست داشته باشید. دوستان عزیز من، همه این درس ها رو من به این دلیل دارم بهتون میگم برای اینکه شما حتما برید و درخواست کنید. حتما باید درخواست کنید. زمانی که درخواست میکنید پاسخ میگیرید. پس دوست عزیز من، باز هم تکرار میکنم، درخواست کن، پاسخش مثبته. احساستو خوب بگیر، بهش میرسی. مطمئن باش. خب به نظرت این ویدیو چطور بود؟ اگر دوست داشتی لطفاً حتما لایک کن، چون به یوتیوب کمک میکنه که از این سبک ویدیو به افراد بیشتری نشون بده. شاید بعضی از افراد دیگه هم باشن که درخواستایی داشته باشن و این ویدیو بهشون کمک کنه. همچنین اگر که از این سبک ویدیو خوشت میاد میتونی که برای دوستانت هم بفرستی. اونها هم یاد میگیرن چجوری درخواست کنن. برای تو هم خوبه، با تو هم بیشتر دوست میشن. اگر از این سبک ویدیو هم خوشت میاد میتونی که در کانال من سابسکرایب کنی. اون زنگ کنارش هم اگر که بزنی هر زمان ویدیو جدیدی گذاشتم بهت خبر میده و میتونی بیای و از ویدیوهای جدید استفاده کنی. در پایان ازتون میخوام که توی کامنت ها حتما برای من بنویسید تا با حال چند بار شده که درخواستی رو داشتید و اجابت نشده. چرا؟
چون میترسیدید، چون حالتهای دیگه داشتید، مثل تمام چیزایی که من در این ویدیو براتون توضیح دادم. برامون بنویسید، بقیه دوستانمون هم میتونن استفاده کنن. چند بار درخواستی داشتید به دلایلی که بهت گفتم اجابت نشده، یا درخواستی داشتی ولی چون احساست خوب نبوده اجابت نشده، یا اینکه لطفاً برامون بنویسید که چند بار شده درخواستایی رو داشتید و اجابت شده، اتفاقا به نتیجه رسیدید و به این دلایل هم به نتیجه رسیدید و چیزهایی که من گفتم کاملا صدق می‌کرده. برامون بنویسید، هم من میخونم بسیار لذت میبرم، هم اگر سوالی دارید میتونید بپرسید، بقیه دوستانتون هم میتونن جواب بدم. منم تا جایی که بتونم خوشحال میشم که به سوالاتون پاسخ بدم. در پایان ویدیوهای دیگه هم بازم بهتون معرفی میکنم، اگر که دوست داشته باشید از اون ویدیوها میتونید استفاده بکنید. برای همه شما دوستان عزیزم بهترینا رو آرزو دارم و امیدوارم هر جای دنیا که هستید همیشه خوب و سلامت و خوش باشید.